میوه بسونیم ممنون. خدمت بینندگان عزیز، خیلی خوشحالم بعد مدت ها ببینمتون. امیدوارم که حالتون خیلی خوب بود. درسته که به لیلا دیر بیام، ولی که بیش از طریق جاوید از حالش خبر داشتم. الان بعد از مدت ها میخوام برم لیلا ببینم. خوشبختانه یا متاسفانه دانشگاه موسی چند روز تعطیل بی و وقت بی که بیام هونم و برم و لیلا سر بزنم. لطفا تا آخر ای ویدیو ایمان همراهی کن. خواهم برم بیا بسونم تو ماشی یا خطیر ری؟ خود بره بهتره، شلوغه. خب باشه اما این قد کنم برم و بیام. خطی خیلی بجری فیلم نه خمیجر. نه خود بره و شرایط بیرون هم بیجه هوا ابری خیلی قشنگ. باشه منتظر تیاسان بیم. سعید اصلا به شما بگو من که لنج برام سی لیلا. بی زحمت حرکت کار راننده. آقای راننده بی زحمت حرکت. لیلا ها میرو دیره. یک کلبه داره زنباسه خیلی هم سرد. برد میآید چیان نمورنه درش همیشه باز. یالا یالا سلامتی تو خبر؟ خود داری دلم سی پنجه دو چی گینی؟ بیا تو سر بیا تو سنه بوسم اینه نبسو صدا نکنه تو زمان چشیدی چی ندی؟ دوست تیرش تیکنی چطور کردی ایواله نومه؟ فاقم تو بی بارونه گیرو بالاخره بیا نه برو تو خوبی چی نگفتی؟ حسن قافلگیرت کنم. قافلگیرم کردی؟ بیا تو خالی بیا کیان سردشه چون یخیه چه خبر تیکنی؟ سلامتی کمه؟ خیلی تو کردی نه معلومه دوش بی اومم بیا بشی بیا سردی رو قصد ما دیست کردیم و ای بخوری چه بخوری هم داره چه خبره تیکنی؟ سلامتی خبری نی تو چیکنی خبر ما سلامتی ای بینی زندگی باز زندگیت زندگی مال مردم جیش مانا تو چه خبر؟ جاوید؟ یه فقط گونه جاوید ایگر اصلا نیاسته بدون عادت شده به جاوید چه جپاگه چه قشنگه چقدر خوشحال بیام بالا همیتون یعنی دوش که اومد و زور واسم اینقدر دپرس بیام همی رو دپرس عزیز لکتری نه راستی کن خیلی افسرده بیام انگاری میگه دلم خواست همیشه باید چه حرف بزنم درد دل کنم ببخشید مدت اصلا وقت نکردم که بیام سرعت بزنم پشت جایدی کردم من فقط پشت چرا به من دست در نکنه دخون وقت نکردم بیام دست در نکنه نه بیا بشید جایی نخوام بکل بای درویشانه من خوشم اسباب بازی داره یا اسباب بازی داره یا نمیدمه کیان جای دیره شرایطش چطوریه؟ او گازی داره؟ هیچی ناره. او همسایه یاره فقط همین برق داره همین همسایه آورده. او سیمه و او همسایه آورده. یه تانک آویه میداری رو
ها تعریف کنم چه دونی تو زحمت کشی نسیسی ندیه خیلی سردیه گازم خواستن دارم. شرمنده کردی دست در نکنه اما مدت من سردم حالا باید نبی که بیارم پسی خواستم سلامتی تخوام عزیزم همچون مثل میزنی خوش خیلی مالا کیک درست کردم بیده دست در نکنه روی هوا خواه بی ایقا اتماس این خواه بارون بزا اما تو اومده سی تو زیدونی؟ خوش ترمی من ها شاید من خراب جدا جو تعریف که لیلا من اون چه بگم وقت شاده زانم بندومه مدت چی کردی؟ سلامتی هیچ کار من سر کار یومه بای زاوی بای کیان بای زاوی همه زادر خردیم اصلا نیلی بشینی یه دقیقه آسایش نیل نماره سیکنه تو سی بسد سیکنه فقط پنجه بگیر وای دست در نکنه که تازه آوان تازه من ایشتگو خوبی داره دست در نکنه یه هوا سرمای زمه چیان دست در نکنه همین خوش خیلی دو مامان قرمونه زرم چه خاله چه آوردی؟ امه یا خاله؟ کدوم مهرمون تره؟ خاله سرات سی توریو بی سرما خردم خیلی سرد بادا خویلا نفسی کش بدونم از دقیقه آسایش دارم دقیقه و جونم نیسته دهیش کنی هبزم متنم دوره دمونی یا ایقاب نگیره تازه من میگم وقتی بسیم و سارا دیدم دردی که میبیام ارزم دوباره این تازه دیگه فقط سرمان تحمل کنی ولی بر نشنه در خود دونی آن بیشی خواه مثلا آسایش داشته بود آن راحت بود هیچی ناشته بود ولی هنوز بر بالا سرش نبود آن میگه دیگه فکر کن و جایده پرسی هم آنیده چه داره بینه او داره نه برق داره پیشا همسایه یاری چی ترکیش نیست چی نیست اتفاقا تازه هم بخیر مورا ببونی پیاز که رو روشن دیگه چند استرابه سایه تابه مجبوریم خوبه در خبر رو بیچه خوبه داره سختی سرمانه بده ترجیحی درد نیاری هم بوده ده چه خبری به شرایط مونه سلامت کنه دوی همین دوشه میری به اتفاقا خیلی یا سر بیزنه؟ یا سری زنه به ایران او دیگه که بارم رفتیم دیگه مرد و بدی در نرسیم بدی زن کنیم دو بدی قدقنه دولت دوباره میگه باید برمشا بریم بکاره و چی حالا شاید دیندارتر باید بید اضافه بده ولی که دن خدر ندیم ما چقدر متوجه مونم اون سالا خواستم بارون سینه روی که خوابه بوده تو دوی یا اشینم باش یا نه؟ نه بوده که خرد دونه بیه ناراحت بی افشین گوشم میگه افشین اونو میگه چیه رفت گفتم فرصتی خط افشین نگرسیم از سهرا بیا ختم خد ما خریم زاید بیا بخد زاید بابا میخرم بیا ختم خد من میخرم و ما خرده ایسو ها ما درست مده بیزاوی دارم ترسی بخرم باید کردی زرا در بعد خدا نامردی کردی جز خدا نامه والا بیکار نیو بیان لیلا یعنی یه سروان چون مال بینیم سرمای که خطرزهی زیاره بیدی مخش دانشگانه شارز ناشتان زن یزم خطر در زن یمین میزنی رئیسی تیگان در سرای چون سنگینه و بیانی که اصلا وقت میکردن هیچی بکنه کسی همی سرمای که زیاره و بی دانشگانه ترتیب کردن من در زرماست خشم زرمت چیزی شایم شالا میشه شادی ایزا بیسته کنه
میشناسین کیا؟ ها؟ یه بی بی خیلی کچلوتر بی میشناسم اصلا فقط قربونه برن چیه خاله آمه جان نباشی شکونه تو تیکی نداره انگار نخود نی خیلی قشنگ غذا خوردنش چطوره؟ والا نی راست من چی درست کنم سیش کوری قربونه برم اصلا نیاز زارا زیاد تیکی نبچه بر خاله بیر سر اینه نی که بکنم تو تعریف کنم دست دونی من هیچ خبری نیومدم حرفی نکردی؟ در نفر زدی نومزادی نه خیلی خواستگاری ازدواج نه اخواری یک بیا خواستگار من بسی خواستگار خیلی قبول میکنم در رای دانشگاه در از او قبولی کنی هر کسی نه تا پسه خودت حداقل یه شی خوبی بکن ایما خشیمون سر تناش با یه بچه نازه بدبخت کردن تو مراقب خود توصیه خوبی نه بکنم ولی خود بهتر تشخیص بدی خوبیه اصلا نکنی نه خود بهتر تشخیص بدی که چی و درد میخره چی و درد میخره نه فعلا یه قیبان در سلام زیاد درگیر دستیم اصلا وقت میکنیم به چیز فکر سلام سلامتی تمام نیمه گم شده تا پیدا کنیم خوشبختی بود که تو پاکو بیا زارت یا بونی کو زاری خیلی خب امو بزن حتی با خواست دارت گرد اسمش چی؟ چری؟ چری میله رو آخر چری بیا کرچه قسم مده یعنی به دری بوشده و پنجره یا و پنجره بوشده مثل یه سوسکی همه جایا من نگفتم با این خیلی خواست راست دروش نمیم ولی روی خیلی خواست این نکنم راست بگو من بیشتر سی چیانم داره آینده چیان آینده بچم خیلی سی مهمه انیا میا ها؟ ها یه دیگه هم که دارن اونو دنیا نه ریاکیان زرابی ناری بشی رو حتی که با میرد رو نه همه بدبخت رو بگی ولی سلام کرمه دیگه سرش بزنه دیگه سرش بزنه ردی بنای توله ماما ردی توله وقتی که بوی به دری بون شده در پنجره ها تعریف کسی منه بودستی اومد آقا تاسو برو یا اذیت میکنه یا یادا او رو نمی‌کنه. بشید چه قشنگ من گاده بود ایره خون چرا از اون چیانم نیاز داره سوزه پشتت برد وقت پشتم وقت عزیزی آقا چرا بدی بچه گم کن آقا من میخوامه و چه زونی باید بگم تو نیتاری بچه من زفت کنی محل مینه دیگه نه من هرچی بود فقط دیگه تا هرچی بود من همونه کنم گم خوب حالا چیزی نده من هم شرطی نانسید شرط نانسید چه برا می آزمایش ببینیم معتاد یا دیست چقدر لاغره ایمیل چون بیشتر نون میدونی نه یا در نه جریانم که خواست بیه چقدر لاغره یا مثل خیلی خیلی افتضاحه اصلا قیافش خیلی قده تنازل زده انگار میلش از زیوی خدا اصلا انگار انگار می کم فرار شدی تو میله بزار نه قاسم بگو یه رختی داشتی و همین میله نه رئیسه شد زاید که بگو سیو ده سیده بگم سته و در بیارم دوباره رفتم میشه کار داشتم خیلی مناسبی رفتم دور کار کنم اما دکتر بود زمینی قاسم چی در هفته مرور نشونش دام برگه آزمایش صبحش گم تسلی کن نه معتاد یا نه کمری که آقا سیما دست در راست میگه زار نه یفتی مامان بیا قربونت برم من نشون پیادامش پیاد گو بیا مامان بیا مامان نشون داشتم گو معتاد کریم گو معتاد من اومد یه نقشه کشیم کریم گم زنی از اون گو اگه بهش بگم تو معتادی انکار کن خواستم بیا چه غیبری بود او زنی از اون گم بیا مو شرط جدید دارم سی تو فقط خطا براسه و اما خلا خواستم من هوا اومد دوست دارم
ها اومد در چند بگه دوستان دارم جان دوستان نار دروی کنه یه فقط خواهی انتقام اون محسنه من بیده همینه خیلی به شدت داشته محسنی من خیلی هیچی آقا اومد میگفتم شرط جدید آنگی شرط جدید چنه میگفتم هونه نبزه و نام هونه که خوش میشه بزنش به نامو تا میتو هم و آینده بچم مطمئنم که مثلا یه تضمینی دارم الان نستیخم بیشتر فقط سی بچم همیشه تا بنا مثلا یه قولی که نیام یوم نه این من که آور دونستم که نه یه کاسه زمین کاسه سیاه مثلا ها اگه واقعا دوستان داشته بوی تو باید بزنش نام دیو قول نه که بعد اون خود چاقه بود دیران چاقی بود شرطی بینه خواستم آرزوی به شرط محال بود که دست از دارم برداره تا بنام بازی گیته اوسی درومه اوزی سنجه نه موقع چاقی بود اوسی من ندراوردم نامه نمیزیون زیام صورت ایگم بیا زنگ ورده برا پرت فکر کردیم درو ما بچه هم تخیل گولم بزنه یا درو گیریم مو مال ارتیارش بی ها بیا شیره کشم یا خورده اونو تریار کشم بوخره کنن و یه چیلی هیگه برام بو اصلا اسمشو چنه یا کشی یا نی کشی که نه ما کاریا میکشه ما بوخره و بیا ما گم هر که تگی سرشونی دارم بوی قد لاغر بود مطاش قد لاغر نیست نه ما جز خواهد این کار کردنش باز لاغر رو بین شد یا نونجا یه هر دمون یه سیگه خوب هر دمو یه چیگو حالا خواهم یه خود شرط جدید بینم اگر دوگو دوشه میشه نه پنج کردم قبلا میشه نه نبینم تازه پنج کردم بازم پنج کردم یه دفعه دیوم اومد زیز اومد گمان میره تای ماشین درست کنی ماشین راست کنی تای تعمیل کار یه چند تا تعمیل کار خدا پرت رو شرق دیچ خد های من خاک دیر ده دیر چه هسته مجبورم بسازم خدا چی کنیم اما تعمیل کار یه دو میره هسته گو من میره ماشین درست کنم من بینم تنه چی کنی و یه خبر خویم دارم سید دل نیقه قار نیمه اصلا برش نواسم بر خبرش هم نادانم خبرش چی بی دوست داری که پرتای داری بازاری نه ها هم پرواز که بر ها بی زحمت اینجا تبدیل شده ها بیا برای اون ما زاویه که خوش پنج وچه یه هنده جوار میکنه چشم بکو همون روزن که خواستم برن آزمان احتیاط بینم یه نه با خوش بو گم حتما یا خون یا یکی باید بات بود که مطمئن بود واسه که یه ره یه نه بسی کردم اول پیل داشت چگه نرسیده لا بگو میخوا آزمایی ها ها پیلامو که تا نریم آزمایش نه باید بره از نو اوسو جنا سیمه گو و دیده خیلی نزدیش بگی جری زنم زورش دیگه زور ماش نیست قرآن چه راه هم که داخل روام ندا من سی همیشه چون گم باید برام شروع داخلش که داخل اتاق گنید نبره و چه آزمایش اینه گرن رفتی نداشتی نه؟ ما راه دادم در ورودش که یه وقتی بوده جوازای کنین اونو ادرار اصلا همچین چی نیستم بیمارستون واسه که یه دو هم کامل نام میگه چیت هست چیت یه مثل میبرزم مثل بچه لازم چیز دیم بینیم حامله یا نه مثل همون طوری اصلا همچین چی نیست گوله زی خواسته که تابلین دارنی رو یه تستی بسونیم تست؟ این کی تل تشخیص اتیا؟ ها ماما روز لو بگون داری یا نه؟ نه کرونا الان یه پرسی کنم عربی و خبری کنم تو پرس کن اگر شوی گیرتون ها زنگ تخییا ایره این شکنیم نموسته خود همین دست روز یه لبنی سر خیلی کنیا فقط دونستی که میراسه کارا یا نه ده بینه حس یا نه نه تخص متخ میگم این سوال چیزی چیده بخوره خیلی سمزه بیشترین چیزی که اذیت میکنه و حرف شو همین چیگو آبروموش خیلی سی متعصبین یعنی یه طور آبرو داره که انگار که مثلا من کار زشتی کنم هیچ چی کنم مثلا اگر ما یک قضینه داریم که مستقلا سیخه شد این همش خرافات ملیت خمونه هنده
شهر بالا ایفر زنست غیره چی خشه زندگی شدی سرپرستی کردیم. ما هم الان قد شرطه سی امان کردم سی شد دوست دارم هی دوباره بیا هی دوباره سیستم الان آخر نه زنم ما نام مویان نه ما ورگی رو هی مثلا بکارتن دخالت میکنم ولی تیمان قشنگ بشی فیشل که بکن با این حرف لیچی جاویده و خود گفتی قشنگ هی آزمایشش کن اونا واقعا خواهد آزرو سیستم کار کنه خدا سی هم میگم شرط درست از همه درستی مهمتری که بنا اعتیاد داریانه یه بار زندگی نابود و بی افکار نکن خواهی نکرده دوباره اینه یه جوری چیز روزی 100 بار فرق من تفل لعنتی کنم بخاطر روی انشالله که کاش خیره موسی شیر سیواش میلان نونم بیچه من بچه میدن ولی حداقل گوش دارم بگرفتم حالا گذشت ایدم گذشت که آینده مخصوصا کیان به افسوس کار نه افسوسا خاطر تاثیر چاره کار نیست افسوس اما زندگی متباه شد اما واقعی بده خواهش اعلان زندگی بهتر نسبت به قبل شرایط کاری چطوریه؟ فکر کنم باران یا چفر من ترچ خدا رو شد میزنه خدا رو شد قدم تو کاش در بیومه کارتو ترک کن حالا من سلامتی تو ترک کن منم ده چه دونی من خسته که درد آوردم نه با اختیار دارید گل میفرمایید مکیه نبکنید هم شنای درست نجای بین کاری کنیم هم دانشگاهی لطورم خوبم دانشگاه من خوبه یکی بی خیلی دوستش داشتی دوستت سمینیده هم تاقیم ها هم اتاقی تاقیم هم افت چیز خسرمه شد به سلامتی من ویدیو من تماشا نکنه اسمش چیه؟ مژگان. مشترکت هست ولی چطوری مژگان خانم؟ درگیر امتحانات چی بیم مثلا من به زاوی پرساته کردم مثلا وقت میکردم مفهمده اصلا در خواهی دربیشی من چیزی بیشتر نشده بهتره چوی برا ایو یه کوچیک وینوس چه دردله یخ چه من بیان توی بخرم بیا توی بخواه بیا میوه هم نخردی خب بیا لیلا برته این دیر نشستی پرسان خیلی خوب نه خوب تا بینم چیز بود لیلا خواهی سال یادو پرسان روی نیست خیلی مجد اگم خرجی تا کوریوری کاری کنی چی کنی نیستن ما کار هستو اصلا چه انجام بیان ایران سر کار کار کور کارگری رم ایران کلفتی کنیم دفی جایی جوی ایشوری میروفی هرچی همه درسم بیا تا پیلی هم دست من یه بازارکاری رو تیتلوسی خون رای اندازم نشو بازارکاری که یه دو ناری سیم 600 من اصولا درست شد کردم یه تین تله خار رو آشونه گرفتم تینین شد نامشد سایره یکی در یه کیلو بیشتر بنام نام برد مثل یک کنارن درست کردی ها؟ درست شد بله نام دو اولی پیل منش نیسته بازارکارش نخوبه بازارکارش نه یه دفعه هم بیای هم یه نخیسونو دقیقه یه لیفی یه کلوی به دوزیش همون کار سابق انجام دی اون ها کار سابقه به هیچی نونو اجاره خونه ای اتاق کوریوری این بیشتر به همینه که یه خورده همین بیننده که ما چون شده یه خورده همین چیران سر کار با کم گرفتم تا بس آبترم خرزی نبا یه جای هم جیر مومه بی یه شوی زنمیه که می چنده لدزی بره این چند مال که؟ اگه هم پیاین که یه پیاین نه نیشناسمه ولی صاحب زمین اول باشی مومه میرو بینه نمیرونه این از اول بینی ها این از اول میری بین قرار بیا باش هم نمیره من میرو یه چیشه برد واسه صاحبش با همین کار چیز اینکه زنبور نام میره اومد بیسترشو بزنه اما تا یه چیشه نیسته زنانو چی بی با خوش خصومت داشت یا تقدیر سرنوشت بی یا هرچی بی بیا گته بردی شد زنی زیر پلیسه اغاز بیا اونم بگیرن بوره
اینقدر بلا بیخوری میکشیم اصلا ثابت ها بی تاوشی اینجا خشونه دمه نارت و بیگو زاویه فیلم نشونش داد که اوشا چه اتفاق افتادی خدایشو زاویه میره بی که فیلم بگیره و صحنه و اینه نداشته بی یه قمه یمتی هم داشته ختم میشه اصلا چه نارت بی که من کار همی خواست جبران کنه دگو بیا تیم کار من اولستان رفتم خونهشو او سر شهر او سر شهر چه اصلا تک کوبی باید خیلی فاصله خیلی فاصله داره یه نیم ساعت 40 دقیقه راه تا رفت رو باید که ماشین کرایه میکردم ای رفتم ای اومم ولی ده کاری کردم خیلی خدای محیطش هم مردونه بی خیلی سشتی کارش چی بیدم؟ کارش همین غذا درست مثل کارگره یه بلوکی باشه بابا دم خدمه میکردم رفتی؟ با من خدمه رفتم ولی کار دم مثلا بلوکه بیزه بالا هم پیلی دامون مثلا جدا کار حسابی که اضافه کار حسابی در رفتم امورو نه وقتی طوری چرملی زام زوست او را هم اومد؟ ها چرملی امورو البته اشناخ بی که همین پیا و ما خواستگاری چه بی دوباره همی سال از وقتی که مثلا اینو بیمه یعنی یکی هم خودفی زنگ زد همین سرپایی خواستگاری چه واسه گوش نخ گوش نخرچه گونه نیده چه بهش چه بیته خوش واقعا مثلا دنبال میره جردم حالا دویا همینه یکی زنجبون دردسرش خیلی زیاد ده آقا خیلی ما کرملی جامونه جوستو و من همون با پیا و زنجر و انو پیا هم فهمه زینش فهمه زینه دوم هم داشت تمام زینه اول از دوم هم داشت من قاضی زامیش سوگیلی بیام آقا ده چه سید بکن زینه دومی شما الله بری چرس نیاره یعنی تو موچه تو معتلی زی نیاسی هم توی تو معتلی چو هم نزه و چون من چشی بسم سرا پیا کن هلا پیل من ندابی من همیه هلا هدر برشیدم که فعلا جواب مثبتش نه جواب اصلا وش نه جواب مخ منفی بیکلا تو خود دونی خدای همه بلا بعد وقتی که مثل ما انده شیچی رو بمو چملی شیچی هم بیو تو ماموره شری نها آبروم بود من بیام پیا میخواد فیلم ندو هیدی در بازی دواره رفتم مامور آوردم سیش فیلم نشستم ده پا اورو ننها بنرا چرملی باعث بی یکی چرملی یکی هم رفتار پیا کده جاوز قشن معلوم بی محیطش هم مردونه بی خب من ریم نبی ولی مجبور بیام باید طوری سر بکنم اینقدر حرف مردم اذیت میکنه ولی دیگه مجبور من حرف مردم که ما پری کنه نه فقط صبح مشکلی داشتی که مردمی آزاد هیچ کس والا الان دایی ستارش کس یا چیش ندام طالب بگه اصلا تیره چی خیلی هی چی کنی اصلا یه تنه دوری خیلی تنه گرم میکنه با این بچه تو سه چند تا پتو داد این بسان سری این پرده دا قربونت برم این بچه سواری زنده ای نی دا جونو تو زندگی سختی داشت چه کنی مجبوره یه چایی هوا سرده بود من بخیر جاوه سردی چایی نخیده یه خیزنی میده تا آخر را سردی خب بیشتر بدبختی ما خب بدبختی چشم بدتر خور هر رو اصلا جرونی بود نه اونده چی کنو اصلا هیچ نه مثلا درخواست به کارگری پیلچه بیشتر کنی هم هیچ که قبول نکنه کارگر پس که کارگر نداریم که بیا حمایت کنه هیچ که حمایت نکنه بخواه من چی کنی من کوبره من کوبیه بکی بسله مخته بینا رو نگاه فقط بدبختیت نگفتم که اصلا بیا برون دادی چند دیگه خواهد چی بود تا الاستی و روزه خوب تعریف کن هستی دونی بود خوب چند بدی اون خاطره بمونه بهتر حسرت گذاشته نخریم فقط هستی تو دانشگاهتون تعطیل شده سمی مریضی شد اومده آنفلانزا و سرما و لیلا خیلی زیاده بود
یعنی مراقب خطوچیان خیلی بود. اگر گرفتین اصلا جمع میدین. یه مریضی خیلی واگیر داره، اگر گرفتیش یا برندرد یا میگیره نه واجه اصلا ده میگم چه خسته اون دردی که نکن همین هوا بود. یعنی دوش میره بسته بیاد خسته اون دردی که اصلا تو دستم برندرد نداشتی؟ نه تو داشتم ولی برام دردی که سرد میابی یا سرد میابی یا گرم میابی. نه الان آنفلانزا نیست ولی خیلی مراقب خود بود، مخصوصا چیان که بشه اگر درگیر شو بیرید خوب یعنی با خلاص یکی مثل کرونا هم سخت همون کرونا چه بیمه واسه جوری ما مریضی بیچ اومه الان آنفلانزا خیلیدم برنش شروع نه بشو خونزم شو میبرم خونزم کنم زخور نه بیار شو دار زخور بشو میبرم یا خونزم شو کنم بیا دقیقه چهار خونزم شو بگید ترتر تریم یه تیشی بوس میتنش زاید نیری دراز کنی درواز در جای هوا به در بگید قشنگه تانکی که میرونه؟ آها میره چون که معلومه لیلا خیلی شرایطش بد خیلی گناه داره چایی درست کنه چایی نشت لیلا سری برای که اومه یه چند روز که میاسان خود هر وقت اومه باتیان سیلتی خواست هم با خونه دوریم نظرتون باشه خیلی گناه داره بارتش هم نیست رو میبینه ساعت خالی هم بابرس شو و در بره آقا میبره شو پشتمون دیوار دارا تو خود باش به زحمت نخوازیم والا چون خیلی لیمون سرد نه شوشتم شنده خود بشوره نه خواستم بشورمش دوی زنگ زای گو یه مهمونی اومد سیمون دخل شنخ مریض زنبستنی تروریسو بشینه ده با برم و مای خبره ها یه چند روز هم حسام ما تیام با جاوی سرتی زنم نیوسی بیشتر بود دیناره میخواستم ولی دوی زنگ زای والله مهمون ده دادیم حداقل واسه تا یه ساعت بیشتر تیده باشین خب من همش حفظه حسام برو در حسام یا میرم سرتی زنم خب تینا بیون واسه بوسا نه ایرم جان بوس بده خالیه کار نداری عزیزم نه ممنون فعلا کار نداری خب زرا من هنده باتیام لیلا فعلا خلاف همین خبره آخرش که نیست رو میدی وسیلتی بخین داشته چی خون برخی آبون عزیزم خیلی ممنون خوشومه خوشحال بیو